این زنان درد مشترک دارند. یاتش سه تا داره، یاتش دو تا داره، همش خونه داره چیزو بهتر بنو. من خونه‌شون ریمون کرده در 4 دیوالش. 4 پسر فیروزه آدینه و 3 تا از سوری رجبووا و 2 پسر ملیکه آدینه و از سپتامبر سال گذشته تا حال در بازداشتگاه شهر پرمی روسیه انتظار حکم دادگاهند. شما به سفارت مراجعت کردید؟ وزارت خارجه رفته بودیم. میتونیم یاردم میکنیم، چند آدم خیر روی کدین. اكو خیلی گفتن اتویت شوم زنگ میزنیم، نمیدونم اگه نگاه کرده شدی. مقامات روسیه ماه سپتامبر سال گذشته 9 شهروند تاجیکستان را با اتهام استحصال غیرقانونی مشروبات دستگیر کردند. اما عرق زواد بوده، چی بوده نفهمیده رفتیم. فرشی بوده، چی میدونم. این زنها که مادر 9 نفر آنها هستند میگویند فرزندان آنها گناه ندارند. جای گیره من آقلو کردن، دوست و دشمن نبینم. آنها میگویند از تنگ دستی نتوانستند وکیل خصوصی بگیرند. بیم دارند وکیلان دولتی فرزندانشان را در دادگاه خوب حمایت نمی کنند. ما یکم خبری نداریم که فرزندیمو چی احوال با کدوم چیزا. 3 پسر سوریگل رجبووا میخواستند در تاجیکستان تجارت کنند، از بانک قرض گرفتند و گرفتار شدند. بانک خانهشان را گرفت. من به خانه بیدار یا دختر خطیم کلین دو نیوره گشتیم هم کوچه ها. ملیکه آدینه و نیاز به جراحی لب داشت و 2 فرزندش به روسیه رفتند تا پول طبابت را جمع کنند. کلونیم 2 ماه عروس را پرداخته به روسیه برم. دیگه شهر با پیشی فرزندی پدرم که چرا ما اون شیوه نمیتیم فهمون با چی سبب ده اینجا رست. اما این قپی دقتی همه روز کرده. چند ماه می شود چشمان فیروزه آدینه و خشک نمی شوند. حالا با نبیره و کلینش سرگردان است. کی بچه‌های من قرضدار شد، برای مایباشون قرض گرفتم، رفتن مثال نفهمیده همون وای رفتن محکم شدن. مهاجران بازداشت شده به پلیس گفتند در کارخانه استحصال مشروبات کارگری عادی بودند. نمیدانستند که فعالیت آنها غیر قانونی است. ما خواهش میکنیم فرزندای ما از چیز یک بار چی کنن، ما یک بار فهمیم که چه احوال قضیه باید ایستادگی. این مادران از مقامات تاجیک میخواهند در بررسی منصفانه پرونده فرزندانشان در دادگاه روسیه به آنها کمک کنند، نگذارند گناهی ناکرده به گردن آنها بار شود.